به نام خالق هستی، قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 15. ذهن ناخودآگاه شما و خوشبختی شما. ویلیام جیمز، پدر روانشناسی آمریکا، گفت که بزرگترین کشف قرن 19 در حوزه علوم فیزیکی نبود. بزرگترین کشف قدرت ناخودآگاهی که تحت تأثیر ایمان است بود. مخزن قدرت بی حد و مرز هر انسانی است که می تواند بر هر مشکلی در جهان غلبه کند. روزی که متوجه شوید که می توانید بر هر نقطه ضعفی غلبه کنید، روزی که بفهمید ذهن ناخودآگاه شما می تواند مشکلات شما را حل کند، بدن شما را بهبود بخشد و شما را فراتر از رویای زیباتر از آرزوی خود برساند، شادی واقعی و پایدار به زندگی شما وارد خواهد شد. شما ممکن است هنگام تولد فرزند خود، هنگام ازدواج، هنگام فارغ التحصیلی از دانشگاه یا هنگام پیروزی یا جایزه بزرگ بسیار خوشحال باشید. شما ممکن است خیلی خوشحال باشید که با دوست داشتنی ترین دختر یا خوشتیپ ترین مرد نامزد شدید. می توانید ادامه دهید و تجربیات بیشماری را که باعث خوشحالی شما شده اند فهرست کنید. با این حال مهم نیست که این تجربیات چقدر شگفت‌انگیز هستند، اما آنها یک خوشبختی ماندگار واقعی ایجاد نمی کنند. آنها گذرا هستند. کتاب امسال این جواب را می دهد. هر کس به خداوند اعتماد کند خوشحال است. هنگامی که به خداوند، قدرت و خرد ذهن ناخودآگاه خود اعتماد کنید تا همه راه‌های خود را رهبری، هدایت، اداره و نظارت کند، متین، خونسرد و آرام خواهید شد. همانطور که به همه عشق می‌توانید و آرامش و حسن نیت می‌دهید، واقعاً در حال ساخت روبنایی از خوشبختی برای تمام روزهای زندگی خود هستید. شما باید شادی را انتخاب کنید. خوشبختی یک حالت ذهنی است. عبارتی در کتاب مقدس وجود دارد که میگوید امروز را انتخاب کنید که به چه کسی خدمت خواهید کرد. شما آزادی انتخاب خوشبختی را دارید. این ممکن است فوق‌العاده ساده به نظر برسد و همینطور هم هست. شاید به همین دلیل است که مردم در مسیر رسیدن به خوشبختی می‌لغزند. آنها سادگی کلید خوشبختی را نمی‌بینند. چیزهای بزرگ زندگی ساده، پویا و خلاقانه هستند. آنها باعث بهزیستی و خوشبختی می‌شوند. پاولسن به شما نشان می‌دهد که چگونه می‌توانید به زندگی با قدرت پویا و خوشبختی با این جملات فکر کنید. در نهایت، ای برادران، به هر چیزی که واقعی است، هر چیزی که صادق است، هر چیزی که عادلانه است، هر چیزی که خالص است، هر چیزی که دوست داشتنی است، هر چیزی که یک گزارش خوب است، اگر فضیلتی وجود دارد و اگر ستایشی باشد، به این موارد فکر کنید. چگونه شادی را انتخاب کنیم؟ اکنون انتخاب شادی را آغاز کنید. این کار را به این صورت انجام می دهید: صبح‌ها که چشمان خود را باز می کنید با خود بگویید: نظم الهی زندگی امروز و هر روز زندگی من را بر عهده می گیرد. همه چیز امروز برای من خوب کار می کند. امروز یک روز جدید و فوق‌العاده است برای من. هیچ روز دیگری مانند این روز نخواهد بود. من در تمام طول روز از نظر الهی هدایت می شوم و هر کاری که انجام دهم سعادتمند خواهم شد. عشق الهی مرا احاطه کرده و مرا می پوشاند و من را محاصره می کند و من با آرامش بیرون می روم.
هر وقت توجهم از آنچه خوب و سازنده است دور می شود، من بلافاصله آن را به تدبیر در مورد آنچه گزارش دوست داشتنی و خوب است برمیگردانم. من یک آهنربای روحانی و ذهنی هستم که تمام چیزهایی را که باعث برکت و سعادت من است به سمت خود جذب می کنم که امروز در تمام تعهدات خود موفقیت شگفت انگیزی کسب کنم. قطعاً در تمام طول روز خوشحال خواهم بود. هر روز را به این روش شروع کنید، سپس شما یک فرد شاد را انتخاب خواهید کرد. او به خوشبخت بودن عادت کرد. چند سال پیش حدود 1 هفته در یک خانه در کانمارا در ساحل غربی ایرلند اقامت داشتم. به نظر می رسید که او همیشه آواز و سوت می زند و پر از شوخ طبعی بود. من از او راز خوشبختیش را پرسیدم و پاسخ او این بود: این عادت من است که خوشبخت باشم. هر روز صبح که بیدار می شوم و هر شب قبل از خواب به خانواده‌ام، محصولات، گاوها دعای خیر می کنم و خدا را برای برداشت فوق‌العاده شکر می کنم. این کشاورز بیش از 40 سال این کار را انجام داده بود. همانطور که می دانید افکار منظم و مرتب تکرار شده در ذهن ناخودآگاه فرو رفته و عادت می شود. او کشف کرد که خوشبختی یک عادت است. برای شاد بودن باید آرزوی آن را داشته باشید. یک نکته بسیار مهم در مورد خوشبخت بودن وجود دارد. شما باید صادقانه آرزو داشته باشید که خوشبخت باشید. افرادی هستند که مدتها افسرده، مایوس و ناراضی بودند که اگر ناگهان با خبرهای شگفت‌انگیز، خوب و شادی‌آور خوشحال شوند، در واقع مانند زنی خواهند بود که به من گفت اینقدر خوشحال بودن اشتباه است. آنها آنقدر به الگوی ذهنی قدیمی عادت کردند که احساس خوشبختی در خانه نمی کنند. آنها آرزوی حالت سابق، افسرده و ناخوشایند را دارند. من زنی را در انگلیس می شناختم که سالها روماتیسم داشت. او خودش را روی زانو می زد و می گفت روماتیسم من امروز بد است. من نمی توانم بیرون بروم. روماتیسم من را بدبخت نگه می دارد. این خانم مسن عزیز مورد توجه بسیاری از پسران، دختران و همسایگان خود قرار گرفت. او واقعا روماتیسم خود را می‌خواست. او به قول خودش از بدبختی خود لذت می‌برد. این زن واقعا نمی‌خواست خوشبخت باشد. من یک روش درمانی را به او پیشنهاد کردم. من برخی از آیات کتاب مقدس را نوشتم و به او گفتم که اگر او به این حقایق توجه کند، بدون شک نگرش ذهنی او تغییر می کند و باعث می شود ایمان و اطمینان او به سلامت برگردد. علاقه‌ای نداشت. به نظر می رسید که در بسیاری از افراد یک رشته عجیب ذهنی بیمارگونه وجود دارد که به موجب آنها به نظر می رسد از بدبختی و ناراحتی لذت می برند. چرا ناراحتی را انتخاب کنیم؟ بسیاری از مردم با سرگرمی از این ایده ها ناراحتی را انتخاب می کنند. امروز یک روز سیاه است. همه چیز به اشتباه پیش خواهد رفت. من قصد موفقیت ندارم. همه مخالف من هستند. تجارت بد است و بدتر هم خواهد شد. من همیشه دیر میرسم. من هرگز وقت استراحت نمیگیرم. او میتواند اما من نمیتوانم. اگر اولین نگرش صبحگاهی را داشته باشید، تمام این تجارب را به سمت خود جذب خواهید کرد و بسیار ناخوشایند خواهد بود. شروع به درک این نکته کنید که جهانی که در آن زندگی می کنید عمدتاً توسط آنچه در ذهن شما می گذرد تعیین می شود.
مارکوس اورلیوس فیلسوف و حکیم بزرگ رومی گفت زندگی یک انسان همان چیزی است که افکارش از آن می‌سازد. امرسون برجسته ترین فیلسوف آمریکایی گفت مرد همان چیزی است که در طول روز فکر می‌کند. افکاری که به طور عادی در ذهن خود مشغول آن است تمایل به واقعی شدن در شرایط جسمی دارد. اطمینان حاصل کنید که به سمت افکار منفی، افکار شکست دهنده یا افکار ناپسند و افسرده کننده سر نخورید. مرتباً به ذهن خود یادآوری کنید که نمیتوانید چیزی خارج از ذهنیت خود تجربه کنید. اگر $1,000,000 داشتم خوشحال می شدم. من از بسیاری از مردان مؤسسات ذهنی که میلیونر بودند بازدید کردم، اما آنها اصرار داشتند که آنها بی پول و تهیدست هستند. آنها به دلیل تمایلات روانپریشی، پارانویا و افسردگی شیدایی زندانی شدند. ثروت به خودی خود شما را خوشحال نخواهد کرد. از طرف دیگر بازدارنده خوشبختی نیست. امروزه افراد زیادی هستند که از طریق خرید رادیو، تلویزیون، اتومبیل، خانه در کشور، قایق تفریحی خصوصی و استخر سعی در خرید خوشبختی دارند، اما خوشبختی را نمیتوان از این طریق خریداری و تهیه کرد. پادشاهی سعادت در اندیشه و احساس شماست. افراد زیادی تصور می کنند که برای تولید خوشبختی به چیزی مصنوعی نیاز است. برخی می گویند اگر من به عنوان شهردار انتخاب می شدم، رئیس سازمان می شدم و به مدیر کل شرکت ارتقا می یافتم. خوشحال می شدم. حقیقت این است که خوشبختی یک حالت روحی و معنوی است. هیچ یک از این مواضع ذکر شده لزوماً موجب شادی نمی شود. قدرت، لذت و خوشبختی شما در یافتن قانون نظم الهی و عمل صحیح مستقر در ذهن ناخودآگاه شما و به کار بردن این اصول در تمام مراحل زندگی شماست. او خوشبختی را پیدا کرد که محصول یک ذهن آرام است. من چند سال پیش در سان فرانسیسکو سخنرانی کردم. با مردی مصاحبه کردم که از روند کارش بسیار ناراضی و ناراحت بود. او مدیر کل بود. قلب نسبت به معاون رئیس و رئیس سازمان پر از کینه شده بود. او ادعا کرد که آنها با او مخالفت کردند. به دلیل این نزاع داخلی تجارت رو به زوال بود و هیچ سود سهام یا پاداش سهام دریافت نمی کرد. او اولین مشکل صبح را به شرح زیر تایید کرد. همه کسانی که در شرکت ما کار می کنند صادق، مخلص، همیار، وفادار و سرشار از حسن نیت برای همه هستند. آنها پیوندهای ذهنی و معنوی در زنجیره رشد، رفاه و شکوفایی این شرکت هستند. من عشق، صلح و حسن نیت را در افکار، سخنان و کردارهای خود به دو شخص وابسته و همه افراد شرکت تاباندم. رئیس شرکت ما از نظر الهی در تمام تعهدات خود راهنمایی می شود. هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاه من تمام تصمیمات را از طریق من می گیرد. فقط در همه معاملات تجاری و روابط ما با یکدیگر عمل درست وجود دارد. من پیام‌آوران صلح را عشق و حسن نیت را پیش از خود به دفتر می‌فرستم. صلح و هماهنگی در ذهن و قلب همه افراد شرکت از جمله خودم حکم فرماست. من اکنون یک روز جدید پر از ایمان، اعتماد به نفس و اطمینان را پر می‌کنم. این مدیر تجاری 3 بار صبح مدیتیشن فوق را به آرامی تکرار کرد و حقیقت آنچه را که تأکید کرد احساس کرد. وقتی افکار ترسناک یا عصبانی در طول روز به ذهن او خطور می‌کرد، با خودش می‌گفت صلح، هماهنگی و آرامش بر ذهن من حاکم است. با ادامه نظم بخشیدن به ذهن خود با این روش،
تمام افکار مضر دیگر متوقف شدند و آرامش به ذهن او خطور کرد. او محصول را درو کرد. پس از آن او برای من نوشت که در پایان حدود 2 هفته از مرتب کردن مجدد ذهن خود رئیس و معاون رئیس او را به دفتر دعوت کردند. عملیات وی و ایده های جدید سازنده او را تحسین کردند و اظهار داشتند که آنها چقدر خوششانس هستند که او به عنوان مدیر کل او از کشف اینکه انسان سعادت را در درون خود می‌یابد بسیار خوشحال شد. بلوک یا کنده واقعا آنجا نیست. من چند سال پیش مقاله روزنامه‌ای را خواندم که در مورد اسبی صحبت می‌کرد که وقتی به روی یک کنده در جاده آمد رم می‌کرد. متعاقباً هر وقت اسب به همان کنده می‌رسید رم می‌کرد. او غربال را بیرون آورد، سوزاند و جاده قدیم را هموار کرد. با این حال به مدت 25 سال هر بار که اسب از محلی که کنده سابق بود عبور می کرد، رم می کرد. اسب از یاد یک کنده می ترسید. در زندگی فکری و تصاویر ذهنی شما هیچ مانعی برای خوشبختی وجود ندارد. آیا ترس یا نگرانی شما را عقب می اندازد؟ ترس یک فکر در ذهن شماست. با جایگزینی، ایمان به موفقیت، دستیابی و پیروزی بر همه مشکلات می توانید آن را در لحظه دفن کنید. من مردی را می شناختم که در تجارت شکست خورد. او به من گفت من اشتباهاتی مرتکب شدم، چیزهای زیادی آموختم. من دوباره به کار خود برمیگردم و موفقیت فوق‌العاده‌ای کسب خواهم کرد. او با آن کنده ذهنش روبرو شد. او غر نمیزد و شکایت نمی کرد، اما طناب کلفت شکست را پاره کرد و از طریق اعتقاد به قدرت درونی برای حمایت از او تمام افکار ترس و افسردگی قدیمی را تبعید کرد. به خود ایمان داشته باشید، موفق خواهید شد و خوشبخت خواهید بود. خوشبخت‌ترین مردم کسی است که دائما بهترین چیز را در او به نمایش بگذارد و تمرین کند. خوشبختی و فضیلت مکمل یکدیگرند. بهترین ها نه تنها خوشبخت‌ترین ها هستند، بلکه خوشبخت‌ترین ها معمولاً بهترین ها در زندگی، موفقیت آمیز در زندگی هستند. خداوند در شما بالاترین و بهترین است. بیشتر از عشق، نور، حقیقت و زیبایی خدا ابراز کنید و شما امروز به یکی از خوشبخت‌ترین افراد جهان تبدیل خواهید شد. اپیکتوس فیلسوف رواقی یونانی گفت برای آرامش ذهن و خوشبختی تنها یک راه وجود دارد. بگذارید این کار همیشه در کنار شما آماده باشد. هم وقتی که صبح زود بیدار می شوید و هم در تمام طول روز و وقتی دیر به خواب می روید. هیچ چیز خارجی را به خود اختصاص ندهید، بلکه همه اینها را به خدا بسپارید. خلاصه ای از مراحل خوشبختی. 1. ویلیام جیمز گفت که بزرگترین کشف قرن 19 قدرت ذهن ناخودآگاه تحت تأثیر ایمان بود. 2. قدرت فوق‌العاده‌ای در درون شما وجود دارد. خوشبختی وقتی به شما دست خواهد یافت که اعتماد متعالی به این قدرت پیدا کنید. سپس رویاهایتان را تحقق می‌بخشید. 3. شما می توانید بر هر شکست با پیروزی پیروز شوید و از طریق قدرت شگفت انگیز ذهن ناخودآگاه خود به خواسته های عزیز قلب خود پی ببرید. این معنای هر کسی است که به پروردگار، قوانین معنوی ذهن ناخودآگاه اعتماد کند خوشحال است. 4. شما باید خوشبختی را انتخاب کنید. خوشبختی یک عادت است.
این یک عادت خوب است که غالباً در مورد هر چیزی که واقعیت دارد، هر چیزی که صادقانه است، هر چیزی که عادلانه است، هر چیزی که خالص است، هر چیزی که دوست داشتنی، هر چیزی که دارای گزارش خوب است می باشد. اگر فضیلتی وجود دارد و اگر ستایشی باشد، به این موارد فکر کنید. 5. صبح که چشم باز می کنید با خود بگویید من امروز خوشبختی را انتخاب می کنم. من امروز موفقیت را انتخاب می کنم. امروز اقدام درست را انتخاب می کنم. من امروز عشق و حسن نیت را برای همه انتخاب می کنم. من امروز صلح را انتخاب می کنم. زندگی، عشق و علاقه را در این تصدیق بریزید و خوشبختی را انتخاب کنید. 6. روزانه چندین بار به خاطر تمام نعمت‌هایی که دارید تشکر کنید. به علاوه برای صلح، سعادت و کامیابی همه اعضای خانواده، همکاران و همه مردم در هر جایگاه دعا کنید. 7. شما باید صمیمانه آرزو داشته باشید که خوشبخت باشید. هیچ کاری بدون میل انجام نمی شود. آرزو آرزویی است با بالهای تخیل و ایمان. تحقق آرزوی خود را تصور کنید و واقعیت آن را احساس کنید و عملی خواهد شد. خوشبختی در دعای مستجاب می آید. 8. با مداوم قرار دادن افکار ترس، نگرانی، عصبانیت، نفرت و شکست بسیار افسرده و ناراضی خواهید شد. به یاد داشته باشید زندگی شما همان چیزی است که به فکر شما آمده است. 9. با تمام پولهای دنیا نمیتوانید خوشبختی بخرید. برخی از میلیونرها بسیار خوشحال هستند، برخی بسیار ناخوشایند. بسیاری از افراد که کالاهای دنیایی بسیار کمی دارند بسیار خوشحال هستند و برخی نیز بسیار ناراضی هستند. برخی از افراد متأهل خوشحال هستند و برخی بسیار ناخوشایند. برخی از افراد مجرد خوشحال هستند و برخی دیگر بسیار ناراضی هستند. پادشاهی سعادت در اندیشه و احساس شماست. 10. خوشبختی برداشت ذهن آرام است. افکار خود را در مورد صلح، آرامش، امنیت و هدایت الهی قرار دهید و ذهن شما مولد خوشبختی خواهد بود. 11. هیچ مانعی برای خوشبختی شما وجود ندارد. امور بیرونی مسبب نیستند. اینها معلولند، نه علت. نشانه خود را از تنها اصل خلاق درون خود بگیرید. فکر شما علت است و علت جدیدی نتیجه جدیدی ایجاد می کند. خوشبختی را انتخاب کنید. 12. خوشبخت ترین مرد کسی است که بالاترین و بهترین را او به دنیا می آورد. خدا در او عالی ترین و بهترین است، زیرا ملکوت خدا در درون اوست. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.